سلام، این ایراد امروز ما این LCD 2061 یه دونم آنتنش. آنتنشو که تو ویدیو قبلی هم گفتم چجوری در میاد. ببین هویه رو میگیرید رو دست کنار رو قلب میگیرید، این بلند میشه. میبینید خیلی راحت. آنتنش هم بکشید میاد بیرون. LCD الان اومد. این LCD زمان که رو کار میره میبینید قطع میکنه. میبینید یه روش ساده داره این حالت. ببینید چسب رو میید از انتهای این LCD میزنید. ببینید از انتهای LCD اینو میکشید میارید بالا. ببینید همینو میاد تا پایین. مازادش هم یه دونه راحت میتونید ببرید. خب حالا من قیچی نمیده اصلا نمید با خوبیه. چسب نواری میگم چسب کاغذی میزنید این بالای LCD محکم میبندیدش. ما بقیه اینو ببینید یه خط اینجا بندازید میتونید اینو برداریدش. چسب من زیاد خوب نبود، اینو برداریدش. تیونر اینم میگم تیونر کیبورد اینم تمیز کنمش. خب میدونی آقا تنها بندازیم برای این حلقه دستگاه. نیاز نیست اینجا چراغی در بیارید الکی وقت رو طرف نکنید. ببینید ابر رو میذارید روی این قاب میبندید. این روش رو تو مدل 12 ببخشید من ذهنم خسته است 1232 هم میتونید انجام بدید. خب آنتنش رو میخوایم جا بزنیم. همونجور که گفتم حرارت از بغل میگیرید روی این. ببینید خودش اصلا جا میره. مغزش هم که میبندیم. خب من قابشو جا بزنم که این از رو فشار میده به پایین.
باید شارژ داشته باشه. نه باتری شارژ نداره. خب من به منبع تغذیه برقی اینم میدم. اینم انجام شد. من محتسبم. اینجا الکتریکی مشعله. ممنون که این ویدیو رو نگاه کرد. اگه تعمیری تلفن پاناسونیک داشتید، زیمنس یا مدل دیگه ویتک، هر مدلی که بود، میتونید آدرس تهران، نازی، اباد، خیابون پارس یا شهید اکبر مشهدی، پلاک 167 بفرستید. اگر دوست داشتید حضور میتونید تشریف بیارید انجام بدم براتون. من برای مارکایی که همکارا میارن مارک نیکاویژن میزنم. این من یه مدت دوربین میآوردم، برچسبای اون مونده. کلوم گارانتی اونست. گارانتی که برای خودم هستش مشعله. ممنون که این ویدیو رو نگاه کردید.